فرودگاه بین‌المللی دبی دیکسبی اخیراً چند اقدام مهم انجام داده تا هم تجربه مسافران رو بهتر بکنه و هم با ظرفیت رو به رشد ترافیک این فرودگاه مطابقت داشته باشه. ابتدا نصب بیش از 520 هیرینگ لوپ در 3 ترمینال فرودگاه انجام شده که این سیستم ها برای افراد کم شنوا طراحی شده تا بتونن با فعال کردن حالت تی در سمعک یا ایمپلنت کوکلیریشون بدون تجهیزات اضافی ارتباط صوتی بهتری در بخش‌هایی مثل کانتر چکینگ، گیت‌های فرود، بخش کنترل گذرنامه و میزهای اطلاعات داشته باشن. خبر دیگه هم اینه که دیکسبی در نیمه اول سال 2025 تعداد مسافر بیشتری نسبت به سال قبلش ثبت کرده، حدود 46 میلیون مسافر که رشد حدود 2.3% داره. این عدد رکورد جدیدی به شمار میاد و فرودگاه اعلام کرده که اختلالات ناشی از تنش‌های منطقه‌ای تأثیر بلند مدتی نداشته. همچنین تکنولوژی جدید برای بازرسی امنیتی در حال آزمایشه تا نیاز به خارج کردن لپتاپ‌ها، مایعات یا لوازم آرایشی بزرگتر از کیف نباشه. این شامل اسکنرهای پیشرفته و تصاویر سه‌بعدی با رزولوشن بالا که روند بازرسی رو سریعتر و راحت میکنه. تو زمینه زیرساخته حمل و نقل جاده‌ایشون هم برنامه‌ای برای گسترش پل دسترسی به ترمینال 1 فرودگاه تصویب شده. این پل قراره از 3 به 4 خط افزایش پیدا بکنه و ظرفیت عبور خودرو رو حدود 30% افزایش بده تا ترافیک بهبود پیدا بکنه. و اما ایرباس A380 مورد علاقه خودم با لیوری بسکتبال NBA آمریکا که ورزش محبوب خودم هستش. هواپیمای ایرباس A380 ویژه امارات، هواپیمای ابرپهن یا پهن پیکر که به مناسبت فصل 2024-2025 لیگ NBA با یک لیوری کاملا خاص و بی‌نظیر مزین شده. از دماغه تا دم هواپیما رنگامیزی شیبدار آبی رنگ با لوگوی بزرگ NBA و یک توپ بسکتبال در حال پرتاب بر ترکیب سنتی طلایی نام امارات افزوده شده. رنگ موتورها به رنگ قرمز زنده در اومده و نوشته امیرات به جای رنگ طلایی معمول با رنگ سرخ و بارز طراحی شده. این هواپیما با کد رجیستری A6EOD آلفا 6 اکو اسکار دلتا شناخته میشه و نخستین پروازش رو با ظاهر جدید به نیویورک انجام داده. در چارچوب همکاری امارات با NBA و برگزاری رقابت‌های امیریتس NBA کاپ این اتفاق افتاده. این ابتکار فقط تو ظاهر نیست، خدمات داخلی پرواز، منوها، فضای سالن‌ها و سرگرمی‌های داخل هواپیما هم حال و هوای بسکتبالی پیدا کردن تا تجربه متفاوت برای طرفداران ورزش و سفر رقم بخوره. بوئینگ 777 شرکت هواپیمای بریتیش ایرویز در حال تاکسی کردن هستش که تو همین لحظه خواهرخوانده‌اش ایندیگو یعنی ایرلاین خصوصی شرکت هواپیمایی ایندیگو که مال هندوستان هستش از پشتش رد میشه. در نوع خودش جالب بود. سلام ایر اعلان لوکاس کریر کشور عمان جوان، مدرن و اقتصادی با ناوگان جدید و پرواز به مقصد منطقی بین‌المللی تجربه راحت و مقرون به صرفه رو برای مسافرها فراهم میکنه. این پرنده عظیم الجثه‌ای که میبینید ایرباس A380 امارات، بزرگترین هواپیمای مسافری جهان. وزن برخاست اون میتونه به بیش از 575 تن برسه، عددی که در نگاه اول غیر ممکن به نظر میرسه، اما راز پرواز این قوله‌آرنی در آیرودینامیک بالها و 4 موتور قدرتمند توربوفن نهفته شده. بالهای پهن با سطحی بیش از 840 متر مربع جریان هوا رو طوری هدایت میکنه که نیروی برا یا همون لیفت ایجاد شونده به وزن سنگین هواپیما غلبه میکنه. موتورهای رولز رویس ترنت 900 یا جی پی 7200 هم هر کدومشون بیش از 300 کیلو نیوتن تراست تولید میکنن تا شتاب لازم برای برخاست فراهم بشه. ترکیب این طراحی دقیق، آیرودینامیک پیشرفته و توان مهندسی باعث میشه چنین سازه عظیمی به نرمی از زمین جدا بشه و با آسمون پرواز کنه. نمادی از شاهکار فناوری در هوانوردی مدرن. خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. برای ساپورت من میتونید لایک کنید و سابسکرایب رو بزنید. به امید موفقیت روزافزونتون. خدا نگهدار.